ریو دو ژانیرو، شهر ساحلی زیبای برزیل با آزادی کامل فردی و جنسی. شهری که لباس نپوشیدن در اون یک فرهنگه و شادی و صمیمیت اولین رکن زندگی مردم در این شهره. اقتصاد جنسی در اون قانونیه و یکی از زیباترین شهرهای دنیاست. ریو دو ژانیرو دومین شهر بزرگ برزیل، یکی از مشهورترین مقصدهای گردشگری در جهانه. شهری که در نگاه اول با کوهستان‌های سبز، ساحل‌های طلایی، ریتم سامبا و انرژی بی‌انتها شناخته میشه. ریو دو ژانیرو در جنوب شرقی برزیل قرار گرفته و به وسیله خلیج گوانابارا و رشته کوه‌های جنگلی احاطه شده. جغرافیای کم‌نظیر که باعث شده بسیاری از مردم اون رو یکی از زیباترین شهرهای طبیعی دنیا بدونن. ریو در سال 1565 توسط پرتغالی‌ها بنا شد و بعدها به دلیل موقعیت استراتژیک مدتی پایتخت امپراتوری پرتغال و سپس برزیل بود. این شهر امروز نماد فرهنگ برزیلی، تنوع نژادی و آزادی اجتماعی محسوب میشه. جایی که آمیختگی اروپایی‌ها، آفریقایی‌ها و بومی‌ها فرهنگی گرم، برونگرا و رقص محور را شکل داده. وقتی اسم ریو برده میشه، ذهن اکثر مردم به سمت دو ساحل معروف این شهر میره، کوپاکاپانا و ایپانما. دو ساحل پر از زندگی، ورزشکاران، رقص، موسیقی و آفتاب گرفتن‌های طولانی. فرهنگ ساحل نشینی در ریو به سبک زندگی مربوطه. مردم محلی صبح زود برای دویدن، عصر برای فوتبال ساحلی و شب برای دورهمی به کنار دریا میرن. ریو از اون شهرهاییه که آزادی‌های فردی در فضاهای عمومی کاملاً قابل مشاهده است. از انتخاب نوع پوشش تا روابط اجتماعی آزادانه‌تر نسبت به بسیاری از کشورهای دنیا. برزیل به طور کلی یکی از آزادترین کشورهای آمریکای جنوبی در حوزه حقوق فردی و آزادی‌های جنسیه. ریو دو ژانیرو به عنوان یک شهر توریستی و چند فرهنگی حتی از میانگین کشور هم آزادتره. روابط آزاد میان زوجها، معاشرت‌های باز، دنس کلاب‌های پرهیجان و مهمانی‌های شبانه شناخته شده بخشی از هویت مدرن شهره. در ریو فضای عمومی نسبت به ابراز رابطه بسیار آزاده و زوجها معمولاً بدون محدودیت رفتارهای محبت‌آمیز دارند. موضوعات جنسی آزادانه تر پذیرفته میشه و این شهر یکی از بزرگترین میزبان‌های گردشگری جنسی در جهانه، به طوری که هر ساله حدود 1 میلیون گردشگر برای شرکت در رویدادهای مرتبط به ریو سفر میکنند. فرهنگ ریو مبتنی بر شادی، رقص و معاشرته و این باعث شده که روابط بین افراد حتی غریبه‌ها راحت‌تر شکل بگیره. آشنایی در ساحل‌ها، بارها و رویدادها بسیار رایجه. البته این آزادی به معنای بی‌قیدی کامل نیست، بلکه ریشه در فرهنگی داره که بدن، رقص، شادی و موسیقی رو بخش طبیعی از زندگی میدونه. دانشگاه‌ها، رسانه‌ها و مؤسسات اجتماعی ریو سال‌هاست روی آموزش جنسی و بهداشت فردی کار می‌کنند و استفاده از وسایل پیشگیری در روابط جنسی بسیار رایج و تبلیغ شده است. تن‌فروشی در برزیل قانونیه، اما سازماندهی و ایجاد فاحشه‌خانه‌های رسمی ممنوعیت‌هایی داره. به همین دلیل در ریو پدیده‌ای به نام خدمات مستقل دیده میشه. بسیاری از افرادی که در این حوزه فعالیت میکنند در مناطق توریستی مثل کوپاکاپانا، لبلون، سانتا ترزا و مرکز شهر حضور دارند. ریو به دلیل حجم بالای گردشگر خارجی یکی از شهرهای شناخته شده در این زمینه است، اما دولت در سالهای اخیر کنترل‌های بیشتری اعمال کرده تا این فعالیت‌ها به شکلی امن‌تر و قانونی‌تر صورت بگیره. نکته مهم اینه که در بیشتر نقاط امنیت برقراره و گردشگران معمولاً با مشکلی مواجه نمیشن. البته رعایت اصول ایمنی و احترام ضروریه. برزیل به طور کلی فرهنگ راحت‌تری نسبت به بدن داره و ریو هم چند ساحل رسمی و غیر رسمی برای ناتوریست‌ها یا ساحل نشینی بدون لباس داره. معروفترین اونها ساحل پرایا د آبریکو، تنها ساحل رسمی ناتوریست در ریو که در منطقه غربی شهر قرار داره. خانواده‌ها، زوجها و گردشگران بین‌المللی در این ساحل حضور دارند و آداب خاصی مثل احترام، ممنوعیت عکسبرداری و حفظ حریم شخصی رعایت میشه.
در بخش‌هایی از ساحل گروماری و پراپنیا هم اگرچه رسمی نیست، اما عرف اجتماعی در برخی قسمت‌ها پوشش کمتر و آزادی بیشتر را پذیرفته. فرهنگ برهنگی در برزیل هرگز جنسی تلقی نمیشه، بیشتر نوعی آرامش، آزادی و ارتباط با طبیعت محسوب میشه. کارناوال ریو د ژانیرو بدون شک یکی از معروف‌ترین جشن‌های دنیاست. رویدادی که میلیون‌ها نفر رو از سراسر جهان به این شهر میکشونه. کارناوال ترکیبی از رقص سامبا، لباس‌های رنگارنگ و نیمه برهنه، موسیقی زنده، جشن‌های خیابانی عظیم و نمایش‌های هنری باشکوه در سامبودرومه. کارناوال ریو نماد آزادی، شادی و رقصه. در این جشن مرزهای اجتماعی کمتر میشه و مردم آزادانه تر حرف میزنند، میرقصند و معاشرت میکنند. البته برخلاف تصور برخی، این جشن یک رخداد کاملا جنسی نیست، بلکه یک سنت فرهنگی، دینی و اجتماعی 300 ساله است که ریشه در آفریقا، پرتغال و فرهنگ بومی ها داره. شهرت ریو از نظر جرم و خطرات شهری همیشه مطرح بوده، به خصوص در مورد کیف‌قاپی با حضور باندهای محلی. اما مناطق توریستی، ساحل‌ها و محله‌های مرکزی معمولاً امنیت خوبی دارند. رعایت نکاتی مثل همراه نداشتن وسایل ارزشمند، دوری از کوچه‌های خلوت، استفاده از تاکسی یا اوبر در شب، کافیه تا سفر به ریو کاملاً امن باشه. ریو د ژانیرو شهریه با ترکیبی جذاب از طبیعت خیره کننده، آزادی‌های فردی، فرهنگ پر جنب و جوش، شب‌های زنده، کارناوال‌های افسانه‌ای و مردمی خونگرم. ریو جاییه که در اون زندگی جریان داره، با صدای طبل‌های سامبا، نسیم گرم ساحل و رنگ طلایی خورشیدی که هرگز از آسمانش دریغ نمی‌کنه.